پونه شیخی هستم و به استودیو لیدی کیک خوش اومدید. امروز قراره با هم یه چیز کیک شکلاتی با کراست کیک شکلاتی درست کنیم که مطمئنم عاشقش میشید. ممنون میشم کانال ما رو سابسکرایب کنید و به دوستای دیگه‌تون هم معرفیش کنید. بریم با هم درستش کنیم. خب دوستان، برای شروع با هم کیک این چیز کیک رو درست میکنیم. البته میتونید جایگزین کیک از بیسکویت پتیبور و کره هم که مقدار اون رو توی کپشن براتون نوشتم استفاده کنید. برای شروع شکر، تخم مرغ، وانیل رو با دور تند همزن میزنیم تا کرمی و کشدار بشه. هر از گاهی موقع همزن خاموش میکنیم. با لیسک موادی که به دیواره ظرف پاشیده شده رو خوب دورگیری میکنیم تا همه ذرات به خوبی با هم مخلوط بشه، یک دست هم بخورن تا باعث بوی بد کیکمون نشن. بسته به قدرت همزنتون ممکنه 4 تا 5 دقیقه زمان لازم داشته باشید تا تخم مرغ و شکر و وانیل حسابی کرمی و کشدار بشه. بعد از اینکه به این بافت و غلظت رسید، موقع اضافه کردن روغن مایه و شیره. روغن مایه و شیر رو اضافه میکنیم و با دور تند همزن در حد مخلوط شدن مواد رو هم میزنیم. بعد از اینکه موادمون هم خورد، موقع اضافه کردن مواد خشکه. مواد خشکمون یعنی آرد، پودر کاکائو و بیکینگ پودر رو اضافه میکنیم و با الک کردن مواد خشک رو به مابقی مواد اضافه میکنیم. بچه ها، الک من خیلی دونه هاش ریزه و یک بار الک کردن مواد خشک کافیه. اما اگه دونه های الک شما یا اصطلاحاً مشه الک شما دونه های درشتی داره، میتونید مواد رو دوبار الک کنید. بعد از اینکه مواد خشک رو الک کردیم، با لیسک مواد رو هم میزنیم تا یک دست بشه و هیچ گوله آردی توی موادمون نمونه. اگه همزنتون دور کند داره، یعنی وقتی روشنش میکنید سرعت یکمون با آخرین سرعت اون فرق داره، یعنی همزن شما دور کند داره. با این همزن میتونید مواد رو به آرومی با کندترین سرعت اون هم بزنید تا مواد یک دست بشه. بعد از اینکه خمیر کیکمون به این شکل در اومد، کف قالب رو چرب میکنیم یا بهتره که کاغذ روغنی بندازیم. مواد کیک رو داخل قالب میریزیم و اون رو توی فر میذاریم. دما و زمان فر رو توی دیسکریپشن یا توضیحات براتون نوشتم. کیک رو توی فر میذاریم و بعد از اینکه به این حالت آماده شد، با یه چاقویی که لبه اون تیز نیست، دیواره کیک رو از قالب جدا میکنیم. بعد از اینکه کیک حسابی خنک شد، برای اینکه سطح چیز کیکمون یه سطح صاف و مسطحی داشته باشه و زیبایی چیز کیکمون بیشتر بشه، میتونیم با کمک اره‌های کیک سطح روی کیک رو برش بدیم. کیک رو یه جای صاف قرار میدیم و به کمک اره‌های مخصوص برش کیک به این حالت از یک سمت کیک رو برش میدیم. بچه‌ها باید مراقب باشید که از هر دو طرف اره روی سطح صاف قرار گرفته باشه. قسمت روی کیک رو برمی‌داریم و همطور که مشخصه این کیک خیلی خوش بافته. برای دور کیک میتونیم از رینگ‌های متحرک یا تلق‌هایی که توی لوازم عنادی و لوازم تحریریه هستن استفاده کنیم. من اینجا از رینگ متحرکی که اون رو چرب کردن استفاده میکنم و اون رو دور تا دور کیک به خوبی فیکس میکنم. خب با هم میریم سراغ درست کردن لایه پنیری چیز کیکمون. برای شروع پودر ژلاتین رو به صورت بارانی روی شیر میریزیم و میذاریم تا اسفنجی بشه و بعد شکلات تلخمون رو به همراه پودر ژلاتین و شیر توی میکروفر یا روی بخار آب کتری قرار میدیم تا ذوب بشه. و بعد توی یه ظرف پنیر خامه‌ای، خامه صبحانه و پودر قند رو میریزیم و با دور تند همزن همش میزنیم تا یک دست بشه. میتونید از پنیر خامه‌ای‌ای که نمک نداره مثل لبنه کاله یا ماسکارپونه استفاده کنید. بعد از اینکه موادمون یک دست شد، شیر و ژلاتینی که بماری کردیم و به همراه شکلات ذوب شده به مواد اضافه میکنیم و با دور تند همزن مواد رو هم میزنیم. البته اول دور همزن رو کند کنید که مواد به اطراف پاشیده نشه. بعد از اینکه موادمون به این شکل یک دست شد، لایه پنیری چیز کیکمون آماده است. این لایه رو روی کیکی که دورش رینگ متحرک بستیم یا تلق بستیم میریزیم و چند ساعتی توی یخچال بهش استراحت میدیم. برای خوشمزگی و جذابیت بیشتر این چیز کیک یه لایه شکلاتی هم براش درست میکنیم. برای درست کردن این لایه شکلاتی پودر ژلاتین رو روی آب میریزیم به صورت بارانی تا اسفنجی بشه و بعد خامه صبحانه و این پودر ژلاتین اسفنجی شده رو روی بخار آب کتری یا ماکروفر به روش حرارت غیر مستقیم یا همون بماری گرم و ذوب میکنیم. بعد از اینکه خامه صبحانه گرم شد، پودر ژلاتین رو بهش اضافه میکنیم و بعد از اون شکلات‌های سکه‌ای رو روشون میریزیم.
مواد رو حسابی هم میزنیم تا گاناش یا لایه شکلاتیمون آماده بشه. بعد از اینکه موادمون به این شکل یک دست شد، اون رو روی لایه پنیری که توی یخچال گرفته شده میریزیم. با ظرف چیزکیک رو به این شکل حرکت میدیم تا لایه شکلاتی به خوبی همه جای کار پخش بشه. دوباره چیزکیک رو توی یخچال میذاریم تا لایه شکلاتی اون هم ببنده. خب بچه‌ها، همینطور که میبینید بعد از 1 روز استراحت چیزکیک رو از یخچال بیرون آوردم. رینگ متحرک رو به آرومی از دورش جدا میکنم و به این حالت که میبینید چیزکیک خوشمزه و جذاب ما آماده است. الان موقع جذاب برش زدن اونه که میتونید از این مقسم‌های کیک یا چیزکیک استفاده کنید که برش‌های 8 تایی و 10 تایی، 10 تایی و 12 تایی، حتی 12 تایی و 14 تایی هم دارن. بعد از اینکه رد و اثر این مقسم‌ها روی چیزکیک افتاد، اون رو برمی‌داریم و با کمک یه چاقو چیزکیک رو برش میدیم. راز و رمز برش تمیز چیزکیک اینه که برای برش هر قسمت از چیزکیک چاقو رو توی آب جوش قرار بدید، اون رو پاک کنید و با چاقوی تمیز هر برش رو انجام بدید و این کار رو برای تک تک برش‌هایی که میزنید انجام بدید. در نهایت هم میتونید چیزکیک رو با انواع ترافل، خامه فرم گرفته و یا برش‌های میوه مثل توت فرنگی تزیین کنید. امیدوارم این چیزکیک خوشمزه و لذیذ رو درست کنید و لذت ببرید. شاد باشید و قدرتمند.